تکو حواست بود ماشی آشغالی چوبه برای آشغاله لبری سامی ماشی آشغالی تازه اون را الان یرجرده تکو آشغاله تی ساعت آشغالی همین خودش بگو آمون واسه آشغاله لبری ها هلا نمره هلا را او را آشغال Fabia, derdi drama. Hiç kez kalmadı. آزاده یا بعد بازی کن هلا خب خب حمیدو خیلی آبو بس داره بس بو منو نه تا بو دادا بو دادا ایوری دادا ایوری بو دادا اینا بو دادا بو یکی دو Beni ver bence sen. Çiğdem koymuna verdi.
ممکنه؟ مال استاد جوادی زیاد نمی‌مونه. اصلا چی بس نداره. چه تو سیمانش؟ یه سری که داخلش اینو کیرد ضعیفیه فشار بستهش اونا همین ضعیف نه خوشبینه ضعیفیه سبوش بیه تو سامی بلند میشه امیر خراب بود امیر خراب بود الاخ شما این زیزش هم اتفاق سیمان چند رات سرشون بسیار میش روی رومه چنده سیمان چند رات چه اساس سیمان چیه اون دیشانه آگه میتونم بخریم در بیازی نشیر مثل بیسی که فقط خواهد سختش سه میلیون چی سخت سیمان چقدر بالا سرش بدیه نه این رومه سیمانش کرد واسه سی و این یه بود داخلی از زیاد کلانی رو بود پاشو بلا سه پیران خوردی یه ساعت جاستن؟ خیلی قضا او هم میرز نه شیبه بسید ایران خیلی خراب نمیرون کلا و بین نیرون این پوی نارسی که مثلا بگویی یا باید کلا نو زم کنی الان درستش کنی مثلا ها چون چه زمستون یازی و راست کلا برمیگو خرابی ایش خاصه سی بتیای سیکو ایرو کلا تقلو بینی نمیرو و یعنی دوباره برام این ازار اینا با برام یا نه با الان زم کنی الان یه چوبیاری بوی رو قطعا درستش کنی ما یعنی ایتیه زیزش در رومه به محکمه نه آیریش کسه میشی رو ایریش کسه یا میریش کسه به چهار تا چو آبا خاطر قشنگ بویش تمیز درای زمستون خیلی خطری سی بسیاره حالا دیگه تو نمو بریم بیمیسی حالا باید که تابیان چند تا چو بیارم بو میرو اینه که زم کنم یه کارجری بیارم سیماشو که زم کنی چون چیزی فوله ناجی زمستون که او بیاسره است که سنجینو بیازیر من باش گفتم تو نیستی ای خدا ایش کسی نیر میشی رو میری پیش هستی یا میری پیش هستی او زی تختیت چی آخر میبینی نه اینه کلا قشنگ کارجری رو زب شوی کنه قشنگ تبیین زنی کنار و حالا اینه کلا پیش هستی یه پیش هستی یه میری پیش هستی زمستون هم برف بارون چی بیاسرش سی بسیار خیلی مشکلی است حالا دیگه مرکز استادش گیش درسته شدی استاد گیش درسته شدی استاد گیش درسته شدن که تیرسه اصلا یه چیز بتون این تیرسه نیجرن مثلا چوبی سال تیرسه حالا ریزگام نسونی؟ حالا مشکله که اومده وزیر اصلا صف اومده وزیر ما ازده داریم ما بودیم کاریتونه بخیر راست نی بود ساده و گرمه صبح بارون برف تیبون بین داخل کنیم ارتیم توری چه نه خب باید یه پوه نه یه مشکله یه زمستون برف بارون چی بیاسره سنجنون بیازی یه کارجری تابیده رو هم ساشه که زم کنه یه روز اگر از صبح چیزی تر اماره بود تای هفته ها تای هفته درستی بود ها فقط یه چه اماره فقط یه 4 تا چوبیاری بوم و جای تیرتیار تمیز راست رو اختی چی بزرگ اول ایفه چی بزرگی؟ چهار متر بیست چهار بیسته؟ تاستر این چون چهار بیست با یعنی توی شیره
4 نیم نمی‌سن ها. عجب جیت نه خب 3 تا سوی خواهی 4 تا سوی خواهی 3 و 3 و دا این تیتیل باز بود و دا این تیتیل باز سو بود بگوییم بود نبهتره نه مردم تیتو یه وقت می‌بینیم هم سوچ زمستونی یه وقتی توی ساختمون باز کنه از هم باز کسینا باز بود یاز در سنینی آه موشه بیده طوری نه موشه بیده سی عموری سی دای اولی بی بهتر بود از جایی میبید ای رو وقتی صاف میخوای راست کنی از اون بازم برد الان پرسی کن تمام استارا توی جیرون میاد اکیمین یرزون بینی به این نبود سرچ او تیتلی دیوری تیتیال یاش یانازی تمام برای کارجری بیارم که این جمپ نبود بیازه این توی ناره والا ما خبرم خیابون نیست خبری ببینیم میرم یاران کارجری تیگالیتیه سورو خب میرم کارجری یارانیم شیرو تایگون نکنم برز بیازیر ما برای 4 تا سو بزنم تو جپو آوا که هم شیر داشته و هم تا برای همی کارجری بیارم بگم این جمع برز بیازیر نه توی جیرون میایی بسن فرار خب فعلا کاری هایی؟ دست در نکنه کنه ببین الان
ببینید اولی میزاناست عزیزم الان اجازه باشه
باشد میرم پرسی کنم یا چی و جیر بومه چه دیگه ده سال جدی امانو خب پیدا کاری خدا هزینهش داره یه سیمانی فقط کنه هم تیرل و کاریان هم تخفیه خدا خود هم بگم فقط یه پسه سیمانی بیچرد فیبرش سالمه پلاسش هم سالمه سوده مهی مونده داره؟ نمام استاد شیب داره چه داره؟ حالا دوباره خازینه بری به ای استاد طبیعت راستش کنه ایلش کنه نورمال توش کنه یه توی خیلی مثل همه این ناسه چی کنن نواره بابایی بیا دقیقا یه کاری خود جاست اینه نه نخواهی توری بره که هر بار ما بیکاری یه هفته اماره یاد نسته یه دو تیر کویاره ها موری نمیده دمپایی که با همش باپتی داره بابات اصلا نبی ایمان نیمه میساده به وقتی من گاوندیم اونم بالا شد گاوندی چی که؟ و گاوندی نتون خونو و گاوندی نتون هی با بیان هر روز آب نبود خواهدید صادر من گرما نه چه روز رو رفت خاچ و گرما و او گرما بعد این نبی تو راه نشسته بید بود چینه کاشیمانه بکش یه او همه آرم 50 تا آرم رو گاونده خیلی ناراحت بیدیم نشسته بیدیم هی کارگرلی ازش تیچه خط خیلی نه بچه سا یه چی باید گفتم به او تو مگه پول بیرم مساج داشت مثل کارگره بیرم مردم من بی گاونده مردم گاوندی نیسته گی ما خیلی گاب ریزیم نی تا این تیری بو یا زنی ایری بو کارگر بیاریم همون بگفتم چه؟ بیتون بیشتر داشتم؟ بابایی چی که؟ این چه؟ به کارگره لیگه قشنگ کار کنی یه چه شیگو کارگر بیشه نمان کارگر دستی این هم نبی ایتی رفتی که کار بیرن نرم نشه رفتی هم تو کار راسته بوس بریم فقط سیمی گرمات تازه رو یه گرم زمین خاچ
همیده پریان ایمانه چند نفر باز من حالا الان نونم چی آمومه چی خالمه چی چنیه فقط همین چند نفر نیستشون خانواده چند تا بچه ساره که فقط حالا اگه بابا ایرو دید ای باید ما یه جای گشت نیازم نبیبرم او گاهن چی داره بود که بگردیم نه ماشین هر رو با تاثیر میگه صد برابر بخواد بابا انا مش طيبة ترى جوزي ايه عايزين بس خاطرني انا خاطرني الزرايا كشتي او بيو بس اكيد بخلي او بزعل لازم سبعة انا خلاص بابا يبيع جنون بيه تخاف بيها كده مش كده خدام لا سلم الجشن بقول بیشتر اونو باز کن بگو تا بابایی بیا بابایی بیا ایران ایگردی ایران خرید ایران خبر باش بگو تا بیا ایران خونی کنم میگم او بحثه میشه دو ساله که تو ساخته گفته اونه بحثه بازی کنم باش بگو تاده بابایی رو بگرم بگرد میتونی باش تا میخون بابایی بیا نه خدا آخر دفعه که باش بازی کردیم چقدر کردیم ده همیشه بود چقدر کردیم مجو انا اما میتونم ایران ولی وقتی بگیم بگم ماما اینجا خود بابایی بیا و بام میگه سامی مامانی گازه که بابایی بیا بابایی خیلی بام آخرین دفعه که بام بازی کنیم چقدر کردیم چقدر کردیم دل خواهم